با درود به بینندگان برنامه مانگا و آهورا. در این برنامه درباره واژه آرارات سخن خواهیم گفت که چه معنی می‌دهد. آرارات نام کوهی است که در ترکیه قرار دارد، در مرز ترکیه و ارمنستان. تا کنون هیچ کدام از زبانشناسان آرارات را معنی نکردن. خب اینا چگونه زبانشناسی هستن که نتونستن آرارات را معنی کنن؟ البته زبانشناسان یا اونایی که خودشون رو زبانشناس میدونن نه تنها واژه آرارات را معنی نکردن، بلکه بسیاری از واژه ها را معنی نکردن و همچنین بسیاری از واژه ها را به نادرست معنی کردن. ولی خب مردم سخن اینا را پذیرفتن، زیرا مردم فکر کردن که اینا راستی راستی زبانشناسن و چون فکر کردن که اینا زبانشناسن، در نتیجه هرچه گفتن مردم هم باور کردن. ما در این برنامه واژه آرارات را معنی می کنیم. واژه آرارات در واقع کوتاه شده آرا ارتا است که من بعدا خواهم گفت چرا آرارات شده است. واژه آرا یعنی بالا. در برنامه های پیشین ما گفتیم که این واژه ها با گویش های گوناگون بیان می شدند، زیرا ایرانیان باستان در گروه ها و ایل ها زندگی می کردن و این ایل ها و این گروه ها با هم دیگر در ارتباط بودند و با گویش های گوناگونی سخن می گفتن و چون در پیوند با هم دیگر بودن و با هم دیگر رفت و آمد داشتن، در نتیجه گویش ها در هم دیگر آمیخته شدن. برخی از گویش ها به بالا می گفتن آرا، آرا یعنی بالا. ولی خب امروزه کسی به بالا نمی گوید آرا، ولی واژه آرا در واژه های همچون آرارت و واژه های دیگر دیده می شود. پس آرا یعنی بالا. واژه ارت هم یعنی زمین، ولی خب امروزه کسی به زمین نمی گوید ارت. البته برخی از گویش ها می گوین که من بعدن خواهم گفت. پس واژه ارت یعنی زمین. آرارت که کوتاه شده آرا ارتا است یعنی زمین بلند یا زمین بالا، که اکنون نام کوه آرارات را به خودش گرفته است. این واژه ارت با گویش های گوناگونی بیان می شده است، همچون همه واژه ها. یکی از اون گویش ها ارد است. اردم درست همان معنی ارت را به کار می برد می دهد و یعنی زمین، ولی خب امروزه کسی به زمین نمی گوید ارد. ولی واژه ارد هستش در واژه هایی همچون اردلان، اردشیر، اردبیل، اردوان. پس این واژه ها هستن و یعنی زمین. واژه اردلان در واقع کوتاه شده اردلانه است. لانه همون معنی لانه را میده و در اینجا معنی خانه را میده. ارد یعنی زمین، لانا که همان معنی خانه را میده یعنی خانه زمینی، خانه‌ای که روی زمین هموار و زمین کفی درست شده است. زیرا ایرانیان باستان هنگامی که در آغاز با شاخ و برگ درختان خانه برای خودشون درست میکردن، در دامنه های تپه ها و کوه ها و در کنار رودخانه ها این خانه ها را میساختن و به خانه‌ای که روی زمین کفی و هموار درست شده است میگفتن اردلانه، یعنی خانه‌ای که روی زمین هموار درست شده است. اردلانه کوتاه شده اردلان. این اردلان در واقع نام پیشین شهر سنندج بوده است. شهر سنندج تا پیش از زمان ساسانیان نامش اردلان بوده است و به گویشی که مردم سنندج با آن سخن میگوین بازم اردلان میگوین، گویش اردلان و یعنی گویش خانه زمینی.
این واژه نشان میداد که این شهر یکی از شهرهای خیلی خیلی کهنه، ولی خب تاریخ نویسان همچون زبان شناسان به ما اطلاعات غلط دادن، نادرست دادن که آره شهر سنندج 400-500 سال پیش نمیدونم فلانی بنیان گذارش کرده. نه، اردلان نام شهر سنندج بوده است تا پیش از زمان ساسانیان و یکی از شهرهای بسیار کهن و تاریخی است. واژه ارد را هم در اردشیر میبینیم. حالا میگن اردشیر یک واژه باستانی فارسی باستان بوده، اوستایی، که ارتخشیر و نمیدونم اینجور چیزا بوده و شده اردشیر. نه، واژه اردشیر فارسی باستانه، همون فارسی باستان گفتن اردشیر. ارد یعنی زمین، شیر یعنی همون جانور شیر، یعنی شیر زمین. حالا برای این واژه اردشیر معنی های گوناگونی براش درست کردن، زیرا نمی دونستن که این واژه چه معنی میداد. خب طرف هم خودشو زبانشناس دونسته، خب بایستی یه چیزی بگه، ما هم اونو زبانشناس دونستیم، حرفشو قبول کردیم. و یا مثلا در واژه اردبیل، اردبیل، ارد یعنی زمین، بیل گویشی است از پیل و یعنی فیل، اردبیل یعنی زمین فیل. حالا میگوین ارد یعنی ارتا و نمیدونم اینجور چیزا از واژه اوستایی یعنی مقدس، بیلم ویل بوده یعنی شهر. نه، همچین چیزی نبوده، یعنی زمین فیل، اردبیل زمین فیل. درباره با این زبان اوستا خب خیلی داستان ها گفتن که آره این زبان ایرانیان باستان بوده و زبان هخامنشیان بوده. خب اگر زبان هخامنشیان بوده، زبان رسمی ایرانیان بوده، پس چرا الان هیچ کسی با زبان اوستا سخن نمیگوید؟ در ایران همین امروز هم ده ها گویش دیده می شود. خود زبان بلوچی نزدیک 6-7 گویش داره. سراوان یه گویش سخن میگه، 50 کیلومتر اونورتر یه گویش دیگه سخن میگوین، هر دوتاشون هم بلوچی سخن میگوین، ولی خب گویش ها فرق میکنه. در گیلان روساهایی دیده میشون که گویش خودش خاص خودشونو دارن، با گویشی همشون گیلانی سخن میگوین، ولی خب گویش ها فرق میکنن. در استان فارس همچنین، در کردستان روستاهایی پیدا میشون، 10-15 تا روستا، مردم این 10-15 روستا کردی سخن میگوین، ولی گویششون فرق میکنه. برای همینه که برخی از گویش های کردی همدیگر رو نمیفهمن. چطوره که این گویش های کوچک و بزرگ موندن، ولی زبان اوستا که زبان رسمی ایرانیان باستان بوده و زبان هخامنشیان بوده نمونده؟ مگر همچین چیزی میشه؟ اینها رو ساختن. ما در برنامه های آینده درباره این کتاب اوستا و زبان اوستا سخن خواهیم گفت که از کجا سرچشمه گرفته است. به هر حال، پس ارد یعنی زمین، بیلم که گویشی از پیل است یعنی همون فیل، زمین فیل، اردشیر زمین شیر، اردوان ارد یعنی زمین، وان یعنی نگهبان. البته در امروزه در فارسی به جای وان بیشتر بان به کار میبرن، همچون دربان، دروازبان، نگهبان و اینجور چیزا. ولی خب در گویش های دیگر به ویژه کردی وان به کار میبرن. ارد یعنی زمین، وان یعنی نگهبان، نگهبان زمین. حالا زبان شناسان گفتن که آره این اردوان ارتپان بوده و یه معنی براش درست کردن. نه، هیچ ارتپان نبوده، همون اردوان بوده و یعنی نگهبان زمین. برخی از گویش ها همین ارد را ارز می گفتن، ولی خب امروز کسی به زمین نمی گوید ارز، ولی واژه هستش که معنی براش ساختن. امروز در فارسی به پول بیگانه می گوین ارز، مثلا میگن ارز خارج کردن یا ارز وارد کردن، یعنی پول خارج کردن و یا پول وارد کردن، این معنی رو به خودش گرفته. ولی در زبان عربی به زمین میگوین ارز، این ارز همونه، فقط
با زاد نوشتن. ارض یعنی زمین. برخی از گویش ها در کردی به همین ارض ارض میگن، زیرا گویششون اینطوریه، این الف رو خیلی سنگین بیان میکنن، در نتیجه آوا و صدا عین بیرون میاد. ارض ارض. در کردی به زمین میگوین ارض، این همون ارضه، فقط گویشه فرق میکنه. و یا برخی از گویش ها به ارض گفتن ارس، اینها گویش ها هستن. امروزه کسی به زمین نمیگوید ارس، ولی این واژه هستش، در واژه های دیگر هستش. یکی از اون واژه ها ارسلانه. حالا زبانشناسان میگوین که بله، ارسلان یک واژه ترکی است و یعنی شیر، جانور شیر، در حالی که در زبان ترکی به جانور شیر میگوین اصلان، نمیگوین ارسلان. ولی چون این زبانشناسان که خودشون رو زبانشناس دونستن، معنی اینو ندونستن، فکر کردن یه واژه ترکیه. ارسلان درست همان معنی اردلان را میدهد، تنها گویش ها فرق میکنن، یکی گفته اردلان، یکی گفته ارسلان، هر دوتاش یعنی خانه زمین، خانه‌ای که روی زمین درست کردن. و همچنین همین ارسو در زبان عربی اینطوری می نویسن، ارس با سه نقطه، و معنی دارایی شخص مرده را می دهد که به بستگانش پس از مرگ می رسد. می بینید همون معنی رو می ده، درست همون معنی ارسو می ده، یعنی زمین، ولی خب معنیش عوض شده. حالا همین ارسو ببینیم چجوری به کار بردن در زبان عربی. در زبان عربی همین ارسو با میراث به کار بردن. خب واژه میراث هیچ کدوم از این زبانشناسان نتونستن بگن، استادان زبان عربی نتونستن بگن که چرا ارث شده میراث، زیرا میراث با هیچ کدام از قوانین دستور زبان عربی همخوانی ندارد، اصلا همچین چیزایی نیست، قانونی نیست در دستور زبان عربی که ارث بشه میراث. و نمیدونن که چرا این ارث شده میراث. این میراث در واقع کوتاه شده میر ارث، میر یعنی مرگ، ارث یعنی زمین. منظوری در واقع معنی واژه این یعنی زمین مرده، ولی خب معنی پنداری آن یعنی زمینی که پس از مرگ به دیگری میرسه، مال کسی بوده میمیره به یکی دیگه میرسه، به بستگانش میرسه. همین واژه رو میراث را در کردی میراث میگوین. خب میراث که عربی نیست، ولی درست همان معنی میراث را میدهد، تنها در اینجا میراث کوتاه شده میر ارث، ولی در اینجا کوتاه شده میر ارث یا ارث شده میراث، اینجا هم شده میراث. در زبان انگلیسی به زمین میگوین ارث، البته درست مثل ارث بیان میکنن، اینها گویش ها هستن، نمیگوین ارث یا ارث، میگوین ارث، به گونه ای بیان میکنن که توک زبان بین دندان های جلو قرار میگیرد. اینها گویش ها هستن، اینها سبک بیان هستن. ارث همونه یعنی زمین، میبینید که در انگلیسی درست مثل همین بیان میکنن ارث، ولی خب معنی زمین را میداد. پس این ارث یعنی زمین. یا مثلا در گویش هلندی به زمین میگوین ارد، که اینطوری می نویسن. خب ارد در زبان هلندی یعنی زمین. پس اینا گویش ها هستند که این رازها را به وجود آوردن. و اما درباره آرارات، همچنان که گفتم آرارات کوتاه شده آرا ارته، آرا یعنی بالا یا بلند، و در ارت یعنی زمین، آرا ارت یعنی زمین بلند. ولی خب این مسئله
درباره آرارات این واژگان الفوره پس و پیش شده اند. اگر شما این آرارات را سریع و تون بخانی میبینی این آرارت را سریع و تون بخانی میبینی آرارات خوش آهنگتره، خوش بیانتره. در نتیجه آرارت شده آرارات و تنها در واژه آرارات نیست که واژگان ها پس و پیش شدن، در واژه های دیگری هم هستن که واژگان ها پس و پیش می شوند. نمونه آن کرانه است. کرانه درست همان معنی کناره را می دهد، تنها این واژگان های ر و نون پس و پیش شدن. راز در اینجاست، راز در گویش هاست و برخی از واژه ها واژگان ها پس و پیش شدن، واژگان هایی که در این واژه ها هستن همچون آرا ارت که واژگان ها پس و پیش شدن شده آرارت و یعنی زمین بالا یا زمین بلند. پس این میراث در واقع میر ارسه و یعنی زمین مرگ، زمین پس از مرگ. میراتم میر ارته که کوتاه شده شده میراث و درست همان معنی میراث را میدهد. من در اینجا این برنامه را به پایان میرسانم. تا برنامه آینده شادزی شادکام باشید.